ادامه گفتارهای رادیوی فرهنگ. شنونده های عزیز، با توجه شما خوانش بدیعی از روی داستان‌های گرشاسب‌نامه اسدی طوسی در قرائت هنرپیشه شاهمراد ایوبوف. گفتار 25. نامه گرشاسب به حاقان. چو در کشورش پهلوانی سپاه، درود دشت زد خیمه بی راه و راه. نویسنده را گفت هین خامه گیر، به حاقان یکی نامه کن بر حریر. بخوانش به فرمانبری پیش باز، بگو باش بپسیر یا رزم ساز. به دست دبیر اندرون شد قلم، یکی ابر زرین کیش از مشک نم. همی تاخت اشک گلاب و عبیر، به صحرای سیمین ز دریای قیر. چو غواص ز دوری داننده راه، همی زد به دریای معنی شنا. هر آن دور که شایسته دیدی درست، بسفتی به الماس دانش نخست. چو سفتی برو مشک برتاختی، و ز اندیشش رشته ها ساختی. همه نامه از دور فرهنگ و هوش، بیاراست چون تخت گوهر فروش. به نام جهان داور آغاز کرد، که از تیره شب روز را باز کرد. گران ساخت خاک و سبک باد پاک، روان گیرد گردون و آرام خاک. گوهرها نگارید و تنها سریشت، سپردن رهش بر خردها نوشت. که گیتی به شاه آفریدون سپرد، برو سیرتی بد ز کشور ببرد. ز ضحاک ناپاک بیستد شهی، برای فریدون با فرهی. نوشته شد این نامه دلفروز، ز گرشاسب فرخ شهی نیم روز. به حاقان یغیر شاه توران زمین، که مهر است شاهی و نامش نگین. بدان ای سزا پیشگاهی بلند، که اختر یکی رای روشن فکند. سپهر از دل دهر بربود درد، ز چهر شهی بخت بزدود گرد. جهان نوروس گرانمایه شد، شهی تاجه شد داد پیرایه شد. زمانه نگاریدش از فر و چهر، ستاره نثار آفریدش سپهر. ز دین جامه کرده زدن در برش، فلک زمینی کیله زد بر سرش. چون این نوروس از دریگاه شد، فریدون فرخ برو شاه شد. به فری کیی و اختر و خوب و بخت، ز ضحاک تازی ستد تاج و تخت. برآمد به مه دین یزدان پاک، سری جادویی ها فرو شد به خاک. از ایران کنون من به فرمان شاه، بدین مرز از آن برکشیدم سپاه. که آیی به فرمان بری شاه را، بوی خاک بوس آن کی گاه را. نخست از تو خواهیم پرداختن، پس آنگه به فغفور چین تاختن. بدین نامه سر تا به سر پندی توست، به کار آریر بخت پیوندی توست. چو خواندی ز پیش آی پرداخته، همه راه نزل و علف ساخته. سزا باش بپذیر و هدیه بساز، وگرنه به جنگ آر لشکر فراز. گهی رزم پیروزی آن را سزاست، که بر دین کند رزم بر راه راست.
چو بر دخته شد نامه را مهر کرد، فرستاد گرد شتابان چو گرد. فرستاده چون پیش شه شد زمین، بر رخسارگان رفت و کرد آفرین. به اسپی سخن داد پیشش لگام، برآهیخت تیغ پیام از نیام. به میدان دانش سواری گرفت، چو بشنید شه بردباری گرفت. بدو گفت شاه تو از تخم کیست؟ به نزدیک او رسم ضحاک چیست؟ چی ورزد از آیین دین کم و بیش؟ چی گوید ز یزدان و از راه کش؟ چون این داد پاسخ که شه را نخوست، خرد باید و راهی درست. کفی راد و داد و نژاد و گوهر، نکوکاری و راستگویی و فر. فریدون شه را بدین سان هزار، هنر هست و همیاری از روزگار. فزون زان بکوه اندرون نیست سنگ، که در گنج او گوهران رنگ رنگ. رهیش دین یزدان کیومر رسی، نژاد و بزرگیش تحمورسی. بدیل کش ضحاک را دشمن است، به نزدش چی او و چی اهریمن است. بدو نیک عزیزی چیناسد درست، یکی داندش هم بدینی درست. جهان گوید ایزید پدید آورید، همو بازگرداندد ناپدید. به پول چنیود که چون تیغ تیز، گذار است و هم نامه و رستخیز. بپرسد خدای از همه خوب و زیشت، بدان راست دوزخت بهان را بهشت. برش پارسا مرد نامی تر است، هم از زر دانش گرامی تر است. چنان است دادش که روباهی پیر، برد بچه را تا دهد شیر شیر. چو بشنید حاقان پسندید و گفت، گر این هست شاهی تو را نیست جفت. ولیکن چو پرسیدم از تو بسی، بیمان تا بپرسم ز دیگر کسی. اگر چند فرزند چون دیو زیشت، بود نزد مادر چو حوری بهشت. هنر آن پسندیده تر دان و بیش، که دشمن پسندد به ناکام و خویش. نباید که شاهان پژوهش کنند، مرا همچو گمران نکوهش کنند. بر آسای یک هفته تا روی کار، ببینیم و پاسخ کنیم آشکار. بفرمود کاخ سزاوار اوی، بسازند در خور همه کار اوی. قصه حاقان با برادرزاده. برادر بود آن شاه را سرور، خنیده به مردی به هر کشوره. پدرشان زیگیتی چو بربست رخت، شدند این دو جوینده تاج و تخت. زمانه نشدشان دل از جنگ سیر، سرانجام حاقان یوغیر گشت چیر. برادرش کشته شد از پیش اوی، پسر ماند از او سرکش کینه‌جوی. دلیری که نامش تکینتاش بود، همه ساله با هم به پرخاش بود. نهان هرگه تاختن ساختی، به تاراج بومش برانداختی. زمان زکینی پدر توختن، نیاسودی از غارت و سوختن. یکی بهره بگریفته بود کشورش، شکسته بسی گوناگون لشکرش. همین هفته کامد سپهبد فراز، همی خواست آمد سوی جنگ باز. در اندیشه حاقان گرفتار بود، کش از هر دو سو رزم و پیکار بود. به هم با مهان انجمن کرد و گفت، که گردون ندانم چی دارد نهفت. از این پهلوان و از برادر پسر، ندانم چی آورد خواهم بسر. ز دو روی دشمن ندانم برست، نپیداست که اختر کرای آور است. چنانم که سرگشته روزی تنگ، رخش پیش غرقاب و ز پس نهنگ.
کنون چاره جویید تا چون کنیم که این خار از پای بیرون کنیم. رهاموز و روزی ده و چارگر بوند این سه مر به پدر را پدر. بسه رای زد هر کس از روی کار، سرانجام گفتند که شهریار چو آتش نماید از دور دود، از آن به که سوزد نزدیک زود. شهان و بزرگان روی زمین، چی فرخ پدر تو چی فخفور چین، همه باژی ضحاک را دادند، ز کامش برون گام ننهادند. فریدون از اون به فرهنگ و فر، همیدون به داد و نژاد و گوهر. گرو را تو فرمان بری ننگ نیست، تو را با سپهدار او جنگ نیست. ران ریش که از مرهم آید برا، تو داغش کنی بیش گردد تباه. همه کاخ و ایوان به بزم و بخان، بیارای و این پهلوان را بخوان. برو بیشمر هدیه چندان ز گنج، کش آسان شود هرچی دید است رنج. پس آنگه بدو از برادر پسر، بخوان نامه های گیلی بسر. که او خود ز دشمن کشد کینی تو، نهد بر سپهری برین زینی تو. به دستی کسان چون توان کوشت شیر، نباید تو را پیشی او شد دلیر. پسندید حاقان و پیشی گوان، بفرمود پاسخ سوی پهلوان. پس از نام و یاد جهان آفرین، زدیل بر سپهبد گرفت آفرین. دیگر گفت که از باژ و هدیه ز گنج، دهم هرچی گویی ندارم برنج. سزد شاه ایران اگر سرکش است، که او را چو تو گردی لشکرکش است. اگر خواهد از من شه نامجوی، فرستم سرم بر طبق پیش اوی. بدین باژ دودی دگوهر کنم، زیتن پوستم بدرهی زر کنم. ولی آرزو دارم از تو یکی، که آری به کاخم درنگ اندکی. بوی شاد یک هفته مهمانی من، بیارای این میهنم مانی من. به جان فریدون اگر دانیم، که از این آرزو شاد گردانیم. فرستاده را باره خیش داد، از اندازه دیبا و زر بیش داد. گوسی کردش و شد بفرسته چوباد، پیام آن چی بود گفتی نامه بداد. سپهدار از آن گفته ها گشت رام، که پیغام بود با نوید و خرام. سوی شاه با لشکر آغاز کرد، و از آن روی حاقان بشد ساز کرد. هراس اسب رود از فسیله گزید، دو ره 10,000 از بری سر برید. ز گاوان فربه همه 40,000، ز نخچیر و مرغان فزون از شمار. دو ره 100,000 دیگر گوسفند، همه کشت و بر دشت و صحرا فکند. وزیره و پیش سپهدار شد، چو یک جای دیدارشان بار شد. ببر یکدیگر را هم از پشت زین، گرفتند این شاد از آن از این. به یک جای بودند هوش هر دوان، هم راه هم پرسش و هم اینان. سپهدار با هر که بود از سپاه، نشستند بر خوان هم از گردی راه. ز هر خوردنی ساز چندان گروه، یکی دشت بود گردش اندر دو کوه. پر از گور و نخچیر کوهش همه، به دشت اندر از گور و آهو رمه. به هر گام جام پر از لعل می، طبقهای نقل و درم زیر پی. رده در رده کاسه و خوان و جام، فروزان به مجمر درون عود خام. به زیر از طرایف نهفته زمین، زبر کیله در کیله دیبای چین. سپاه ز شهد و شکر ساخته، همه نیزه در دست و تیغ آخته. گروه به پیکار رفته فراز، گروه به نخچیر با یوز و باز.
ز حلوا به هر سو صف میوه‌دار، همه برگشان شکر و قند بار. طبقها و جام از کران تا کران، به مشک و میندوده و زعفران. سپهرست هر جام گفتی مگر، مهش انگبین و ستاره شکر. کمر بسته بر پیش خوبان پرست، همه باده و باد بیزن به دست. چنان روشن از می بلورین ایاغ، که از او کور بودی به شب بیچراغ. دمی نای هر جا ور چنگ و رباب، پراکنده مستان در آتش کباب. گرفته خورش ها همه کوه و دشت، کشان پیشکار آب و دستار و تشت. به بوی خورش ها ددان تاخته، زبر در هوا مرغ صف ساخته. نشسته به خوان یکسر ایرانیان، همه چینیان بیش بسته میان. شب و روز حاقان پرستیش نمای، کمر بسته پیشی سپهبد به پای. جدا خانج هر روز دادی بلاش، یکی ابر بود ویژه دینار پاش. سری هفته آمد نونده فراز، که آورد لشکر تکینتاش باز. زناگه خروش برآمد به ابر، شدان بزم بسانی کامی هژبر. سپهبد به حاقان یوغیر گفت چیست؟ چی لشکر رسید و تکینتاش کیست؟ بگسترد حاقان سخن سر به سر، گله هرچی بود از برادرش پسر. سپهدار گفت این غمر دلیر، که از اینسان شده است از سری خیش سیر. من اینجا و او رزم کوش آمده است، همانا که خونش بجوش آمده است. یک است ابلهان را شتاب و شکیب، سوارانی بد را چی بالا چی شیب. تو را دیلت بدین غم نباید سپرد، که تنها بسورا نریمانی گرد. گرش 100,000 گردانی جنگ، همه درگهی جنگ و کین تیز چنگ. ببینی که چون گویم ای شیر کین، که خونشان ستاند به شمشیر کین. چنان کن که شبگیر با یوز و باز، خرام مرجنگ را پیش تاز. می و بزم که اینجاست آنجا بریم، نریمان زند تیغ و ما می خوریم. من از ویژه گردان گزیدم 1000، تو بگزین هم از لشکر اندک سوار. بدان تا چو اندک نماید سپاه، دلیری کند دشمن آید برا. مگر ناگهش سر بدام آورم، و از این کار فرجام نام آورم. چو پری هواسیل برآورد زاغ، برافروخت زیوانی نیلی چراغ. همان نامزد کردندک سپاه، ببردند و راندند 1 هفته راه. چونین تا به بوژی برز دیدار گشت، بران تیغ بوش از بری کوهسار. تکینتاش با جنگیان 10,000. بگفتند از ایران دلیر ستورگ، رسیده است نو با سپاه بزرگ. ز حاقان یوغیر جنگی تو خواست است، و از ایران نبردی تو را خواست است. ز تیغ بوژ آمد به پایین کوه، بزد صفوکین با سپه هم گروه. نیامدش باک از دلیری که بود، چو گردی سپه دید بشتافت زود. جنگی نریمان با تکینتاش. نریمان بیامد همان در زمان، به نزدی سپهدار و حاقان دمان. چنین گفت که امروز هر دوزی دور، نظاره بر این جنگ سازید و شور. شما جام گیرید هر دو به بزم، که من تیغ خواهم گرفتن بر اسب. اگر بخت هوشیار یاری من است،
بدین دشت پیکار کاری من است، ز ایرانی و زاولی هر که بود، بفرمود تا صف کشیدند زود. چو صف زد ز دو رویه یک سر سپاه، غیره و از دلی طبل بر شد به ما. سوار یوغیر غزنی از پیش صف، برون زد دو سر خیشته از کین به کف. یکی تبت جوشن اندر برش، کلاه سیاه چار پر بر سرش. به آوردگه گشت و آنگه چو باد، ز میدان بزین کوه بر سر نهاد. سوی قلب حاقان بر کین حمله برد، هم از گرد بفکند جنگی دو گرد. دو دیگر فکند از سوی میسره، بزد باز بر میسره یک سره. یکی ترک دیگر ربود از کمین، سوی لشکرش برد و زد بر زمین. ز شادی گرفتند ترکان خروش، نریمان برآمد ز ترکان بجوش. بدو گفت از انسان بود کارزار، یکی به ز ما کین سپاهت هزار. از این کودک اکنون به دشت نبرد، نگه کن تو پیکار مردان مرد. یکی نعره زد همچو شیر یله، که غرد چو از غرم بیند گله. شباهنگ پیشانی ماهی نل، برانگیخت کینه به خونه کرد لل. ز زخمش همی بر زمین هم فکند، سپاه به یک حمله بر هم فکند. به میدان ز خون چون در آورد جوی، میانی دو صف شد هم آورد جوی. به ناورد بلخی سواری گرفت، سپربازی و نیزداری گرفت. خروشید کان ترک پرخاش خر، که خشتش دو سر شد کله چار پر. کجا تاره بایمش هم در شتاب، بیسوزانمش در تف آفتاب. همان ترک بیرون زد از صف چو شیر، گریزنده یاب ابلخ تند زیر. میان در کمربند مالیده تنگ، به چاچی کمان در نهاده خدنگ. خروشان نمود او ز دو آستی، که پیش آی اگر مرا خواستی. برانگیخت باره نریمان گرد، به بازیگری دستی ناورد برد. کمان قبضه و تیر و نیزه به دست، بسی نیزه بگرفت و زه را به شست. همه تاخت پیچان بگیردش اینان، که تیرش زند سینه را یا سینان. چو یک چند گشت اندر آمد چو دود، زدش نیزه و از پشت ابلق ربود. به نوگی سینان بر مه افراختش، زمان ز هر سو همی تاختش. پس انداخت از نیزه بر قلبگاه، برآمد گوی طبل از ایران سپاه. چنان نعرشان بر مه و زهره شد، که مه بی دل و زهره بی زهره شد. سپهدار و حاقان و فرخ دمان، به شادیش هر دو گرفتند جام. نریمان دیگر بار از چپ و راست، بگشت و از ایشان هم آورد خواست. برون تاخت گرد دیگر چون هژبر، کمان کرده الماسی بارنده ابر. به گردش ز هر سو سواره گرفت، به تیغ و سنان کامگاری گرفت. پس از جای مانند تند اژدها، در آمد بدو کرد خشت رها. نریمان سوی چپ اینان برشکست، سوی راست بگرفت خشتش به دست. چنان زدش بر ناف زخمی درشت، که بر کوه زینش بردوخت پوشت. بیاویخت یک سو ز من سرنشیب، سرش پای شد پشت پایش رکیب. به میدان دیگر باره ناورد کرد، همه کشت هر کامدش در نبرد. به نیزه ز زین مرد برداشتی، هم از بر به شمشیر بگذاشتی. و برگستوان داشت ده اسپیکین،
نشستی همه گه بران گه برین. ستوه آمدان هر دم از چنگ اوی، و از آن جنگ کوته نشد چنگ اوی. بیفکند بر جای 76 سپهدار و حاقان به هم پیش صف. بودند از بری پیل جامه به کف، به هر تور کفتندی او زیر پی. زدندی به شادیش یکی جام می. بدان تنگ چشمان جهان تنگ شد، نبود کس که دیگر سوی جنگ شد. به ترکی دیگر مویه کردند زار، بران کشتگان در صفی کارزار. تکینتاش کان دید چون پیلی مست، زیبالای کوه تاخت نیزه به دست. یکی خینک آج ابری پوینده زیر، به گونه چو شیر و به سینه چو شیر. کژاگندش از دیبه لاژورد، برو در نشانها ز دیبای زرد. از آهنش سایید از آهن سپر، ز زرش کلاه و ز زرش کمر. برآورد زاغی کمان را به زه، کمند چهیل هم بزین در گره. چو دیدش فرو ماند حاقان نژند، چنین گفت با پهلوانی بلند. که اینک تکینتاش جوینده تاج، بناورد کردند بران خنگ آج. ز چاچ و ختن واره و بارمان، کند لشکر انگیز هر بارمان. ندیدم گهی رزم ناپاک تر، اینان پیشتر زو و چالاک تر. بگردد زمین گرد ناورد او، کند خشک دریای چین گرد او. سپه را بود پیش رو در ستیز، بود بازی دمدار گاهی گریز. به نزد نریمان کنون است رزم، دیگر رزم ها بود بازی و بزم. بزد نعره پهلوانی دلیر، به سوی نریمان چو ارغنده شیر. و زابل زبان گفت بیدار باش، رای حمله ها را نگهدار باش. که این ترک جنگی سرلشکر است، تکینتاش جوینده کشور است. مکش زنده بیر بایش از پشت زین، سبک هدیه آور به حاقان چین. بگشتند هر دو چو شیر نژند، گرفتند گاه کمان گه کمند. همه ترگ و هفتانشان گشت چاک، فرو ریخت خنجر زیره گشت خاک. امو دیگران چون کمان یافت هم، سینان گشت چوگان و نیزه قلم. سپه را چوب بیشه شد از زخمی تیر، رخ از رنگ آهن به کرداری قیر. سرانجام ترک آنچنان تاخت گرم، که از زور به چرمه بنویشت چرم. بزد خنجر بر نریمان نگرد، سپر نیمه و اوج ترگش ببرد. گرفت آتش از زخم تیغش هوا، ولیکن ندید آنچه بودش هوا. نریمان به چاره همه زنده جوست، که او را برد نزد حاقان درست. اینان تاف بگریخت پیشش ز جنگ، ببود تا رسید اندرو ترک تنگ. کمند آنگه از پس به بالا گریز، میانشان درون افکند و کرده است تیز. فکندش ابر خاک چون بیهوشان، همه برد تا پیش حاقان کشان. بدو گفت که این بیم خورده سوار، به هدیه از این کودک خورد دار. از ایرانیان رفت بر چرخ غو، ذکرداری آن نو سپهدار گو. سپر برگرفتند و شمشیر تیز، به هم حمله بردند دل پر ستیز. جهان گشت بر چشم ترکان بنفش، فکندند یک سر سلاح و درفش. ز پیش اندرون تیغ کوهسار بود، ز پس تیغ گردان خونخوار بود. ز چندان سپه یک دلاور نماند، گریزان برفتند
چون سر نماند. همه دشت و کوه بود پراکنده باز، سلیح و ستوران و آلات ساز. گرفتند سر تا سر ایرانیان، نیامد به یک موی کس را زیان. وز آنجا سوی شهر پیروز روز، کشیدند نیک اختر و دل فروز. چنان شاد دل بود خاقان از این، که گفتی نهاده است بر چرخ زین. تکینتاش را برد جای نهان، سر آورد بر وی درنگ جهان. 2 هفته در گنج بگشاد شاد، به بزم و به بخشیش همه داد. به ایرانیان و سپهدار چیر، همه دور به فرخ نریمانی شیر. ببخشید هر هدیه چندان که نیز، نباشد بر صد گنج از آن بیش چیز. سپهبد فرستاد نامه به شاه، ز پیروزی و کار آن رزمگاه. ز رزم نریمان یل روزکین، و ز آزادی شاه توران زمین. چنین است از دیر باز این جهان، رباینده آن زین بکین این از آن. نه آشوب گیتی به هنگام توست، که تابوت همیدون بود است از نخوست. همان است گیتی و یزدان همان، دگرگونه ماییم و گشته زمان. ایا توشت اندک و ره دراز، چی سازید چو آید رفتن فراز. دل از آز گیتی چو پور کرده ای، از او چون بری آنچی ناورده ای. از او کام دل در جوانی بجوی، بس خویش و پیوندی تو زیر خاک. همه بینی از پیش ناید باک، و دیگر بزرگان نگر تا چی کرد. برآرد همان از تو یک روز گرد. سوار است عمر از جهان در گریز، اینان خنگ و شبرنگ را دادت تیز. 2 اسپ است و مردی 2 اسپه برا، سبکتر به منزل رسد سال و ماه. بدان کوش که ایمان به بیرون بریم، که یک سر به گرداب گردون دریم. شنونده های گرامی، شما خوانش بدیعی را از روی داستان‌های گرشاسب‌نامه اسدی توسی در قرائت هنرپیشه شاهمراد ایوبов از رادیوی فرهنگ شنیدید. کارگردان جولان قابلزاده، محرر لطفالله عزیز، مشاور عابد سیدزاده. پایان گفتار 25